اگه میدونستم درست کردنش اینقدر راحته دیگه از بیرون نمیخریدم. با اکوکوک همراه باشید. 200 گرم سویا خشکو توی تابه میریزیم. بهش 3 الی 4 لیوان آب اضافه میکنیم. روی حرارت میبریم و اجازه میدیم تا بجوش بیاد. اگه هنوز عضو کانالمون نشدید، برای دیدن ویدیوهای بیشتر دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا یه قاشق غذاخوری زردچوبه بهش اضافه میکنیم. اجازه میدیم 10 دقیقه بجوشه. خیلی برامون جالبه که بدونیم از کدوم شهر یا کشور ویدیوی ما رو میبینید و چه آموزشی رو بیشتر دوست دارید براتون بذاریم. از روی حرارت برمی‌داریم. توی یه آبکشی که آماده کردیم میریزیم. بعد هم با پشت قاشق فشار میدیم تا آب اضافیش خارج شه. میتونید این کار رو با دست هم انجام بدید. فقط باید اجازه بدید از داغی بیفته. اگه دوست داری کلی غذاهای فوری و خوشمزه یاد بگیری، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن و حتما بقیه ویدیوهای داخل کانالمون رو ببین. بعد از اینکه آبش به خوبی گرفته شد، توی غذا ساز میریزیمش. بهش 300 گرم گوشت چرخ کرده، 2-3 قاشق غذاخوری هم روغن مایع میریزیم و غذا ساز رو روشن میکنیم. خوب میکسشون میکنیم تا یک دست بشن. حالا یه 4 پیمانه پودر سوخاری، 2 قاشق غذاخوری جعفری خشک یا تازه یا هر سبزی که دوست دارید، 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری پودر پیاز، 1 قاشق چایخوری پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پودر تخم گشنیز میریزیم و دوباره غذا ساز رو روشن میکنیم. ببینید وقتی به این صورت در اومد کافیه. باید یه خمیر نرم و منسجم به دست بیاد که بتونیم به راحتی بهش شکل بدیم. حالا مواد رو باید داخل کیسه بریزیم. بهتر از کیسه های زیپکیپ استفاده کنید تا بتونید راحت تر بهش شکل بدید. با دست فشار میدیم و خوب پخشش میکنیم. باید به این صورت صاف و یک دست درش بیاریم. بعد هم با استفاده از یک کاردک یا هر جسمی که خیلی تیز نیست روش خط میندازیم تا به قطعات کوچیک‌تر تقسیم شه. من هر بسته رو به 8 قسمت مساوی تقسیم کردم. بعد از اینکه همه رو به این صورت آماده کردیم، داخل فریزر قرارشون میدیم تا منسجم شن. بعد چند ساعت از فریزر خارج میکنیم. حالا میتونیم به راحتی از هم جداشون کنیم. داخل تابه مقداری روغن میریزیم و اجازه میدیم تا خوب داغ شه. بعد هم کباب لقمه‌های آماده شده رو توی تابه میچینیم. این کباب لقمه‌های خیلی خوشمزه رو میتونید تا ماه‌ها توی فریزر نگهداری کنید و هر موقع لازم داشتید و یه غذای خیلی فوری خواستید بیرون بیارید و به راحتی سرخ کنید. هر دو سمتشون رو خوب سرخ میکنید. ببینید اگه سویا رو به هر روش دیگه‌ای سرخ کرده بودید حسابی روغن به خودش جذب میکرد. با این دستور میبینید که حتی ذره‌ای از روغن تابه هم کم نشده. بعد هم باهاش یه ساندویچ کباب لقمه فوق‌العاده خوشمزه درست میکنیم که حتی از بازاری‌ها هم لذیذتره. این کباب لقمه نه تنها خیلی خوشمزه و خوشبافتن، بلکه یه غذای بصرفه و سالمه که خیالت از مواد داخلش هم راحته. بافتش هم حسابی نرمه. طعمش با ادویه هایی که استفاده کردیم بی‌نظیر شده. حتما درست کنید و نظرتون رو برامون بنویسید. نوش جان.